اگه دنبال یه اقامت توی منطقه بک نزدیک لاهیجان هستید، من پیشنهادم به شما اینجاست. اینجا یه برکه 6000 متری داره که هم میتونید ماهیگیری کنید. حال میده. اینجا قسمت شانشینشه، کل فامیل رو جمع کنیم مثل خام بشین اینجا. کلی هم مرغ و اردک و جوجه مرغ هم هست که میتونید بهش غذا بدید تا تخم رسمی بردارید. 5 تا کلبه جدا و مستقل هم این سمت دارن که این ور نمای بسیار سرسبز، پشتش هم شالیزارهای برنج. اینجا هم کلبه سوئیسیشونه، ببینید چقدر خوشگل و باحال. شالیزارهای برنج. حدگاه باغ ریحان با 11000 متر مساحت.